Fayazi Library, a private library in the western edge of Afghan capital Kabul, launched a book reading competition recently. A total of 400 teenagers, including 250 girls and 150 boys, contested in the competition, titled, You Can If You Want. Shukriya Yakubai, a 12th grade student, won the first place. بله دختر خانم ها سهم زیادی داره. دختر خانم ها میتونه اشتراک بکنن، دختر خانم ها میتونه درس‌هایشون رو شروع بکنن، ادامه بدن. ما میتونیم که شاگردهای برتری باشیم در سطح افغانستان و کمک نماییم. یعنی ما میتونیم با برگزار کردن این نوع این قسم برنامه‌ها میتونیم که یعنی رونق بدیم کتاب‌ها. اگر به این شکل ادامه دار باشه ما میتونیم که یعنی یک جامعه پیشرفته‌تر رو. According to Mohammad Naseem Amiri, head of the Fayazi Library, the majority of the Afghan population are illiterate. افغانستان روشن است، زیرا جوانان امروز روشن فکر تحصیل کرده. در وضعیت فعلی مطالعه برای دخترها و بچه‌ها بسیار مهم و سرنوشت